کشیدونی خب طول کشه نه که یه هفته طول کشه که این رو ببینیم یه هفته باید طول بکشه تا دیوارن خشک بون آماده بون تا اون نویم سرش نرومه درست چه کنی الان؟ برم دیواره رو بزنیم اون دیواره جلو داره دیواره آشپزخونه و خواهم آشپزخونه یه انبوری هم درار هایی بابی این هم عجله کنه نگه زیتر باب سازیش الان 3 روزه نرم با ننمه بردم و فلات ردیم؟ دستش خوبی دیم؟ نه نیست دستش بنده خدا او رو چی کارش انجام میده خشتینه های دو نداره گوشم نگیرو هرچی بهش گم بمون گوشم نگیرو خشتینه های گناه داره باید کم دست به جنبونم درختل با بیشتر پاکنی شو کنم با حالت شخمی اونه کشی اونه بزنم خیلی کار دارم کارش کارگر بجرفتی کارگر پیل خوابیش خود یه وظیفه خوشونه پیل بیان اونا باغ مالونه و تو گاهی رو مدیریت کنی گاهی مثلا کارش انجام بید یه قرار نیست همه کارش خود انجام بید بهش بگو تا کارگر بجرستید تا بیان خوشو کار کنن تا هم بالا سر شو باسا هر جا که میچسبی کار داشت چیزی بهشو بگی تو انجام بیستید چون ما هم خوب بینی سلام چقدر شلوغه میبینی مثلا یه روز نیرسم بیام باید یه روز فیلم بردارت نیرسه من مجبورم بیام فیلم بگیرم هر روز یه جوره هیچ هم نزدیک عید همه سرشون شلوغه همه درگیر کار و نه من خب بیکار بوم میام کار نارم کلا سیختی گم خود اذیتی بود بیشتر خط اینایی دست اینایی حداقل یه کارگری بجرفتی خوبی خوشگله تا بچه رو نکیه کی درست که؟ درستشه ها؟ درسته تونه کی درست که؟ درسته؟ کار چیه؟ انگاری استاو رو باسایی چی کنن؟ چیه؟ نه خیست زن یه صابونه بزنی؟ فکر کنم کارگر سورو بگیرید چی کنه؟ جو مرسی چی؟ شما چی کنید؟ میرم کله ممنون خبر؟ شنو می دادگاه؟ اینو چی کنی؟ تونه ساختم بی خود کی تونه ساختی؟ با اجازه کی تونه ساختی؟ زیتی بود خبر؟ دادگاه بیام سیسته باره یه جلسه دادگانه طلاق ما قیابی سنو چه بی دادگاه؟ دوش این 3 روزی که نامه بیا میرو که در هوا دین تی گشتم
اونو داتی نمرایون ما هم یه دستا آستان جلو ماردم و هزینه خون نباید کارا بکی من موقت خواستم این کارو بکنم خون دیگه راحته بود به نظر ما از زیره برا پیو برم کورو برا زیره برا ها؟ زیره برا چی برم؟ هزینه یوبی که درستش کردی بعدش هم مخوام دست داشتم که میخواستم تیمو درست کنم هرچی هزینه شدی من بگو تعیین کنم تا بله وای اون خسته بود به این طوری اون خسته بود من کمکه ما اصلا نیازی به تو ندارم که بخوای تو کمکم بیاری چیزه الان من به این باغ بزادم آخه که میشه سر فاطمه چه سر خودی کار کردی؟ آخ گویم نیرسی خسته و بی به این طوری فکرم با این کار نیست مدوتی برگردم ایلی خالدی چه بکنم بگی چه بکنم من چه چیم من مقصر بیام اما مایم نیست هر کاری کنی بکن من موزیچی هم ایره بد نیام خب من کمکه گویم حداقل بیشتر لنا برسی از حق نوری میخوام بلدم به لینا برسم چند پایه که کمی یاری من که لینا کشیدی یعنی تا بگی ما یکی هم که میفهمه دارم واسه بگی کنم نه ما چه هم با درست کنم آسگو الان بارم اومد رسید تمام شد همین چی کار کنیله انجام نه تازه سه چون اما خواهی که سر مکن انجام دارم نیاز ندارم ساباق وای کنی کده بکنم بده چی خطا من نه نیازی تو دارم نه نیازی تو دارم کسی دلی فاطمه آخه که میشه سر بره ها نظام کنی میشه سرا آخه تا که میشه سر بره یا زنگ بزن پلیس بیا این طرم یه کاری کنم فقط هم با عنوان یه کارگر ساده رو کار کنه یه چی بمشنده ای که یا دوباره گول تیزنه من نیش نه نسوش یکی مو بخوام برگردم به اینی که تموم هم یه ولایه اشتباهی رو تکرار کنه 10 بلاکی اشتباهی رو تکرار نیکنه دید چند روز نومه ای رو یا نومه خود شیرینی کنه و میرنه ساخته دستشم در نکنه زحمت زیاد کشه ولی ایچی هم نه گول میزنه با ایچی هم ما این میابه هر سویه میکاره کنه یا 4 روز شدونی خیلی لاغه بستونی یا یه کاری انجام میدی چه این رو گمده خوب بیا دوباره همون کار خوشه کنه جیم نه ساباق اومد جو هشت بایی همین جیمه که میری کاری کنه بگو بیا این همه شاید درخت بکن وافت داره نو بریم بسازنش یکی میان پاش حدسی زن خواهدی تری چه من ده نو یعنی خیلی برام هم میرم همون موقعی که اینجا بابتن میشه حالا که دیوار لزین منو با سقفشو بزنیم خونه نه یه هفته دا بابزنش فکر کنم چوتی هم میسه این تخیار اصلی رو خون باشیم بایی با هم خواستم سرایدی بزا سرا نه همین ساباق و هم صحبت چه با اورد نیست حرف بسیم یه شیف کار چه نیمه اوقاتی چی بیکاری بیرون ما حالا با سابق ثابت کنم اگر تو خیلی بمونیم بدنیم خون کار کنم پس های میدوری میمورسی خون کاری کنم چی خون کار لطفا مزاحم بنوردیم نگاه مزاحم بنوردیم دیگه کله چی خواه بزنه یا راست گو یه زنگ به ساباق بزن بگم با یه آقا خون نیستم چقدر کسیف گوری چه نیرو باقی از این کسیف چه این چقدر کسیف گوری که نیرو
بیره این پایگاه رو مانتنه؟ این پایگاه رو مانتنه؟ بکن شونه ده زب باغه و گوه کشه لرنه بشوی گم خواهشن به کار ما دخالت نکن به کار ما دخالت نکن ده بشوی گم میکن باید نیه دو باغ همین منقل سیر باغ هردی اصلا به باغ حتی منقل باغ نداره من برام طرف سایه تمیز کنم نه اشکال داشتم موزیتر بگفتی کارجا بیاد این قضیه نیوبی سری کار انجام میدن و نه خود از یه طوری موقع کاری نچو
Hayır, onu yüzünden sonra gözün diyor ses. Aa! Hadi. Ha, bırakıyor, hadi. Bu haber. Baş mı? Neyi taşına biraz kalmıyor ne? نه دیره مشکل نه باید برسه خب من کار کنم من باید استفاده کنم یه تیکه کابل 10 متری بگو بیا 10 متر کابل بگو بگیر بیاره یه دقیقه چقدر 10 متر کابل الان وصله برق وصله بذار برق وصله بچه بگو آجی
یه کابل کوچیکیه چند متره؟ زیر گله جواب نه چند متره؟ همی که زیر پاته نه پول چی بود؟ جمع کن خواست بزده کاری اینجا غیر میکشینه اگه باغ دا با مو یه ایدی آورده نشه میشه الان زنگ بزنم آبون شده چه کاریه؟ همه زبا گهی خواسمون نیاز میرم آخوشن اصلا برداشته بود بیدون واخوشه؟ ها با من چیه؟ چایلش کنیسی این چایل خوب اونجا مصابه داستش چایل خوب میتونم به چایی بخورم دارم تاری؟ عادت درختات شکوفه دانه یه در روزه یه دونش خیلی خوشگلویه اینجا بگیر بروز نبی رای بمونه دای دینا اورسی چه؟ گوی رایونه دوی ایدی سی چه؟ زنگ میزدی خب این دارم چه؟ بدی بلی؟ خب دوباره آرد بسیم کنم رایون پدونه چه رای دادگاه نو؟ نون است خب بعد وش مامان نه رایم آردشون که آرسی شد بیان خب بعد زینب هم میری زینب نه خود تینای ایدی نسل ناموردی ده داستان ایدی نسلش تعریف کن جدا و اون زیاد بعد داشت
پیگاه کرام گناه داره جون خود اگه ایتری طلاقش نسون وای زندگی کن و اصاد آخر دست که دیمو تصمیمم جدیه و یک حداقل ایمان ول نکن ما عادت کیم و ایدوار عادت کیم ایدوار مستور کنه بمون ای سرمون بزن ول جایدینه خیلی چتره بنا پایین چه راحت بی کتی نمیکنم یا خب چی طور ها خانوادهش سون واسه خوبه ولی خب خوش برش پایین میشه این بغل تشماس وقتی بوری نو بوی ایدی نگه کاجرشون سینیا کار انجام بده ایدی فرمایه من نگه بیا اونم چه هر کاری داشته بود انجام بیا فرمایه الان فعلا هی چقدر بده کارش مغز پیانشه بیا این پنج کن من گویم من سپیا کار کنم بیا این پنج کن چی کنی میده بیا دست بیروه با همین پیل زنم نه بهش تا پنج شو کنه وظیفه‌ش پنج شو کنه خباره نه بهش تا پنج شو کنه کاجه پیاه با پنج کن پیا تو بسازم پیا و شیری چه کار کنه هر کاری بو انجام بده به چی گفت ما الان و تو گو و چی گو تازه زنگ چه کاری هست از زمان درودی ما همه کاره هم همین دیو به خاطر فاطمه دیکن تسر اگر زی زندگی من تا خراب شد این زنو همین دنده پولر تو خوردی کنم حرف زندگی بی یاد روز نبی نیه مکی باش ای خیلی نبریزی و نیه دار بهش تا پنج شو کنه بیش پرش نکنی و هجی گم کنه خواهد پرش کنه من دست خوش بله نه ما دوشنبه قطعی دوشنبه شاید هم یک شنبه بود ولی دوشنبه قطعی میرسم